اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. حساب مردم به آنها نزدیک شده است در حالی که آنها در غفلت روی گردانند. ما یأتیهم من ذکر من ربهم محدث الا استمعوه وهم یلعبون. هیچ پند تازه‌ای از جانب پروردگارشان برای آنها نمی آید مگر آنکه بازیکنان به آن گوش می دهند. لاهیة قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. در حالی که دلهایشان غافل و در لهو سرگرم است و کسانی که ستمکار بودند پنهانی نجوا کردند و گفتند آیا جز این است که او بشری مانند شماست؟ آیا به جادو روی می آورید در حالی که حقیقت را می بینید؟ قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. پیامبر گفت پروردگارم هر سخنی را که در آسمان و زمین باشد می داند و او شنوای داناست. بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما ارسل الاولون. بلکه آنها گفتند آنچه او آورده خوابهای آشفته است، بلکه آن را به دروغ به خدا افترا بسته است. نه بلکه او شاعر است. پس اگر راست میگوید برای ما معجزه‌ای بیاورد چنان که پیامبران پیشین فرستاده شدند. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. پیش از آنها هیچ آبادی و قریه‌ای که آن را هلاک کردیم ایمان نیاورده بودند. آیا اینها ایمان میآورند؟ وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و ای پیامبر پیش از تو جز مردانی را که به آنها وحی می کردیم نفرستادیم. پس ای مردم اگر نمیدانید از اهل کتاب بپرسید. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. و ما آنها را پیکرهایی که غذا نخورند قرار ندادیم و در دنیا جاوید هم نبودند. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. سپس وعده ای را که به آنها داده بودیم راست گردانیدیم. پس آنها و هر که را که خواستیم نجات دادیم و مسرفان را هلاک کردیم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. به راستی به سوی شما کتابی نازل کردیم که آوازه و عزت شما در آن است. آیا خرد نمی ورزید؟ وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
چه بسیار شهرهایی را که ساکنانش ستمکار بودند در هم شکستیم و بعد از آنها قوم دیگری را پدید آوردیم. فلما احسوا بأسنا اذا هم منها یرکضون. پس چون عذاب ما را احساس کردند ناگهان آنها از آنجا می گریختند. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. گفتیم فرار نکنید به سوی خانه هایتان و نعمتهایی که در آن آسوده بودید بازگردید باشد که بازخواست شوید. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. گفتند وای بر ما، یقینا ما ستمکار بودیم. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. پس پیوسته فریادشان این بود تا آنکه آنها را چون کشت درو شده خاموش ساختیم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. و ما آسمان و زمین و آنچه را که در میان آن دو است به بازیچه نیافریدیم. لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا ان كنا فاعلین. اگر می‌خواستیم که سرگرمی بگیریم همانا آن را از نزد خودمان برمی گرفتیم اگر چنین کاری می‌کردیم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. بلکه ما حق را بر باطل می افکنیم پس آن را در هم می شکند و ناگاه آن باطل نابود می شود و وای بر شما از آنچه توصیف می کنید. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. و هر کس که در آسمان ها و زمین است از آن اوست و آنان که نزد او هستند هیچگاه از عبادتش سرکشی نمی کنند و هرگز خسته نمی شوند. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. شب و روز تسبیح میگویند سستی نمی ورزند. ام اتخذوا آلهة من الارض هم ينشرون. آیا آنها معبودانی از زمین برگزیده اند که آنها مردگان را برمی انگیزند؟ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. اگر در این دو معبودانی جز الله بود مسلما هر دو تباه می شدند و نظام هستی به هم می خورد. پس منزه است خداوند پروردگار عرش از آنچه آنها توصیف می کنند. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. او از آنچه می کند بازخواست نمی شود و آنان بازخواست می شوند. ام اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. آیا به جز او معبودانی را برگزیده اند؟ بگو دلیلتان را بیاورید. این پند کسانی است که با من هستند و پند آنان که پیش از من بودند بلکه بیشتر آنها حق را نمی‌دانند لذا آنها از آن روی گردانند.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. و ما پیش از تو هیچ پیامبری را نفرستادیم مگر آنکه به او وحی کردیم که معبودی جز من نیست، پس تنها مرا عبادت کنید. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مکرمون. و گفتند خداوند رحمان فرزندی برگزیده است، او منزه است، بلکه آنان بندگان گرامی او هستند. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. هرگز در سخن بر او پیشی نمیگیرند و به فرمان او کار میکنند. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. خداوند آنچه که در پیش روی آنهاست و آنچه که پشت سر آنهاست میداند و آنها جز برای کسی که خداوند از او خوشنود باشد و بپسندد شفاعت نمی کنند و آنها از ترس او بیمناکند. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. و هر کس از آنها بگوید همانا من به جای او معبود هستم، پس سزای چنین کسی را جهنم می دهیم و ستمکاران را اینگونه سزا می دهیم. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. آیا کسانی که کافر شدند ندیدند که آسمان ها و زمین به هم پیوسته بودند، پس ما آنها را از یکدیگر باز کردیم و هر چیز زنده ای را از آب پدید آوردیم؟ آیا ایمان نمی آورند؟ وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. و در زمین کوه‌های استوار قرار دادیم که مبادا آنها را بلرزاند و در آن راه‌هایی گشاده قرار دادیم باشد که آنان راه یابند. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. و آسمان را سقفی محفوظ قرار دادیم و آنها از آیات آن روی گردانند. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. و او کسی است که شب و روز و خورشید و ماه را آفرید، هر یک در مداری شناورند. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون. و پیش از تو ای پیامبر برای هیچ بشری جاودانگی قرار ندادیم، آیا اگر تو بمیری پس آنها جاوید خواهند بود؟ كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هر کسی چشنده مرگ است و شما را به بدی و نیکی آزمایش می کنیم و به سوی ما بازگردانده می شوید.
وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ کافرون. و کسانی که کافر شدند هنگامی که تو را ببینند فقط تو را به ریشخند میگیرند و میگویند آیا این همان کسی است که معبودان شما را به بدی یاد میکند، در حالی که خودشان یاد خداوند رحمان را انکار میکنند. خلق الإنسان من عجل سأريكم آیاتی فلا تستعجلون. انسان از شتاب آفریده شده، به زودی آیات خود را به شما نشان خواهیم داد، پس شتاب نکنید. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و میگویند اگر راست میگویید این وعده قیامت کی خواهد بود؟ لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. اگر کسانی که کافر شدند میدانستند زمانی که قیامت فرا رسد نمیتوانند شعله های آتش را از چهره هایشان و نه از پشت هایشان باز دارند و نه کسی آنها را یاری می کند، چنین نمی گفتند. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. بلکه حق این است که آن ناگهانی به سراغشان می آید، پس مبهوتشان می کند، آنگاه نمی توانند آن را دفع کنند و نه به آنها مهلت داده شود. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. به راستی به پیامبران پیش از تو نیز استهزا شد، پس آنچه را مسخره می کردند از عذاب الهی دامان کسانی از آنها را که مسخره می کردند گرفت و هلاک شدند. قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. پیامبر بگو چه کسی شما را در شب و روز از عذاب خداوند رحمان نگاه می دارد؟ بلکه حق این است که آنها از یاد پروردگارشان روی گردانند. ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. یا آنها معبودانی دارند که می توانند آنها را در برابر عذاب ما حفظ کنند و باز دارند؟ آنها نمی توانند خودشان را یاری دهند و نه آنها از عذاب ما محفوظ هستند. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر افلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها افهم الغالبون. بلکه ما آنها و پدرانشان را از نعمتهای دنیوی بهره‌مند ساختیم تا اینکه عمرشان به درازا کشید و مغرور شدند. آیا نمی بینند که ما پیوسته به سراغ سرزمین کفر می آییم که آن را از اطراف و دامنه هایش می کاهیم؟ آیا آنها پیروزند یا ما؟ قل
إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ای پیامبر بگو من تنها شما را به وحی هشدار می دهم و کران هنگامی که هشدار می شوند ندا را نمی شنوند. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. اگر شمعی از عذاب پروردگارت به آنها برسد قطعا خواهند گفت ای وای بر ما، بیگمان ما همگی ستمکار بودیم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. و ما در روز قیامت ترازوهای عدل را می نهیم، پس به هیچ کس هیچ ستمی نمی شود و اگر عملی به مقدار سنگینی یک دانه خردل باشد آن را به حساب می آوریم و حسابرسی ما کافی است. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. و به راستی به موسی و هارون فرقان و روشنی و پندی برای پرهیزگاران دادیم. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. همانا کسانی که در نهان از پروردگارشان میترسند و آنان از قیامت بیم دارند. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. و این قرآن پند مبارکی است که آن را نازل کردیم، آیا شما آن را انکار می کنید؟ ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. به راستی ما پیش از این به ابراهیم رشد را دادیم و به حال او آگاه بودیم. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. چون به پدرش و قومش گفت این مجسمه ها چیست که شما به پرستش آنها دل نهاده اید؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. گفتند ما پدران خود را پرستش کنندگان آنها یافته ایم. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. ابراهیم گفت به راستی شما و پدرانتان در گمراهی آشکار بوده اید. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. گفتند آیا برای ما سخن حق را آورده ای یا تو از بازی کنندگانی؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. گفت بلکه پروردگار شما پروردگار آسمان ها و زمین است، آنکه آنها را پدید آورد و من بر این سخن از گواهانم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. و آهسته گفت به خدا سوگند بعد از آن که پشت کنان روی بگردانید
برای نابودی بت‌های شما تدبیری خواهم اندیشید. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. پس در غیاب بتپرستان همه آنها جز بت بزرگشان را قطعه قطعه کرد، باشد که به سوی او بازگردند. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. و هنگامی که به بتخانه آمدند و دیدند، گفتند هر کسی که با خدایان ما چنین کرده است مسلما او از ستمکاران است. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهیم. عده‌ای گفتند شنیدیم جوانی که او را ابراهیم میگویند بتها را به بدی یاد میکرد. قالوا فأتوا به على اعین الناس لعلهم یشهدون. گفتند پس او را در برابر دیدگان مردم بیاورید، باشد که آنها گواهی دهند. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراهیم. می که ابراهیم را حاضر کردند گفتند ای ابراهیم آیا تو این کار را با خدایان ما کرده ای؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. گفت بلکه این بزرگشان این کار را کرده است، پس از آنها بپرسید اگر سخن میگویند. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. آنگاه آنها به خود بازگشتند، پس گفتند بیگمان شما خود ستمکار هستید. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. سپس سر به زیر انداختند و گفتند مسلما تو میدانی که اینها سخن نمیگویند. قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. ابراهیم گفت آیا به جای الله چیزی را میپرستید که هیچ نفعی برای شما ندارد و نه زیانی به شما میرساند؟ اف لكم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون. اف بر شما و بر آنچه به جای الله میپرستید، آیا نمی اندیشید؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. گفتند او را بسوزانید و معبودان خود را یاری کنید اگر کننده کاری هستید. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهیم. سرانجام آنها او را به آتش انداختند، ولی ما گفتیم ای آتش بر ابراهیم سرد و سلامت باش. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. و آنها خواستند برای نابودی او نیرنگ ورزند، پس آنها را زیانکارترین مردم قرار دادیم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. و او و لوط را به سرزمینی که در آن برای جهانیان برکت داده ایم نجات دادیم. ووهبنا له اسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. و اسحاق
و افزون بر او نوه اش یعقوب را به او بخشیدیم و همه آنها را شایسته قرار دادیم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. و آنها را پیشوایانی قرار دادیم که به فرمان ما مردم را هدایت می کردند و انجام کارهای نیک و برپا داشتن نماز و ادای زکات را به آنها وحی کردیم و آنها همه عبادت گزار ما بودند. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. و لوط را حکمت و دانش دادیم و او را از شهری که مردمانش اعمال زشت و پلید انجام می‌دادند نجات دادیم، بیشک آنها مردم بد فاسقی بودند. و ادخلناه فی رحمتنا انه من الصالحین. و او را در رحمت خود داخل کردیم، بیگمان او از صالحان بود. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. و ای پیامبر، نوح را به یاد آور هنگامی که پیش از آن ما را ندا داد، پس ما دعایش برای او اجابت کردیم، آنگاه او و خاندانش را از اندوه بزرگ نجات دادیم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. و او را بر قومی که آیات ما را تکذیب کرده بودند یاری دادیم، بیگمان آنها قوم بدی بودند، پس همه آنها را غرق کردیم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. داوود و سلیمان را به یاد آور هنگامی که درباره کشتزاری که گوسفندان قوم شبانه در آن چریده بودند داوری می کردند و ما بر حکم آنها شاهد بودیم. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. آن را به سلیمان فهماندیم و به هر یک از آنان حکمت و دانش عطا کردیم و کوه‌ها و پرندگان را با داوود مسخر ساختیم که همراه او تسبیح می گفتند و ما این همه را انجام دادیم. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. و ساختن زره را به خاطر شما به او آموختیم تا شما را از آسیب جنگ هایتان محفوظ دارد، پس آیا شکرگزار هستید؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. تند باد را مسخر سلیمان کردیم که به فرمان او به سوی سرزمینی که در آن برکت دادیم حرکت می کرد و ما بر هر چیز آگاهیم.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظین. از شیاطین کسانی را مسخر کردیم که برایش غواصی می کردند و کارهایی غیر از این نیز انجام می دادند و ما حافظ آنها بودیم. ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. به ای پیامبر، ایوب را به یاد آور هنگامی که پروردگارش را ندا داد رنج و بیماری به من رسیده است و تو مهربان ترین مهربانانی. استجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. پس ما دعای او را اجابت کردیم و رنج و ناراحتی که داشت برطرف ساختیم و خانواده اش و نیز همانندشان را با آنها به او بازگرداندیم تا رحمتی از جانب ما و پندی برای عبادت کنندگان باشد. و اسماعیل و ادریس و ذا الکفل کل من الصابرین. و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل را به یاد آور که همگی از صابران بودند. ادخلناهم فی رحمتنا انهم من الصالحین. و ما آنها را در رحمت خود وارد کردیم، بیگمان آنها از صالحان بودند. و ذا النون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ذوالنون را به یاد آور هنگامی که خشمگین از میان قومش رفت، پس چنین پنداشت که ما هرگز بر او تنگ نمیگیریم. پس وقتی که در شکم ماهی فرو رفت در تاریکی ها ندا داد که خداوندا هیچ معبودی جز تو نیست، تو منزهی، بیگمان من از ستمکاران بودم. فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. دعای او را اجابت کردیم و از اندوه نجاتش دادیم و این گونه مؤمنان را نجات می دهیم. و زکریا اذ نادى ربه رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. زکریا را به یاد آور هنگامی که پروردگارش را ندا داد پروردگارا مرا تنها مگذار و تو بهترین وارثانی. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. پس دعای او را اجابت کردیم و یحیی را به او بخشیدیم و همسرش را بعد از آن که نازا بود برایش شایسته و آماده بارداری گردانیدیم. بیگمان آنها همواره در کارهای خیر می شتافتند و در حال بیم و امید ما را می خواندند و پیوسته برای ما فروتن بودند. والتي احصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. به ای پیامبر،
به یاد آور زنی را که شرمگاهش را پاک نگاه داشت. پس ما از روح خود در آن دمیدیم و او و فرزندش را نشانه ای برای جهانیان قرار دادیم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. بی تردید این است آیین شما که آیینی یگانه است و من پروردگار شما هستم، پس مرا پرستش کنید. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. و گروهی از پیروان انبیا در میان خود در امر دینشان فرقه فرقه شدند، همگی به سوی ما باز می‌گردند. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. پس کسی که از کارهای شایسته انجام دهد در حالی که مؤمن باشد، کوشش او ناسپاسی نخواهد شد و بیگمان ما اعمالش را برایش می نویسیم. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. و مردم هر شهری را که بر اثر کفر و گناه آن را هلاک کردیم، محال است که به دنیا بازگردند. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. تا وقتی که سد یأجوج و مأجوج گشوده شود و آنها از هر تپه و بلندی شتابان سرازیر گردند. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. و وعده حق نزدیک شود، پس در آن هنگام چشمهای کسانی که کافر شدند از وحشت خیره ماند، گویند ای وای بر ما که از این واقعه در غفلت بودیم، بلکه ما ستمکار بودیم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. یقینا شما و آنچه به جای خدا می پرستید هیزم جهنم هستید، شما در آن وارد خواهید شد. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. اگر اینها معبودانی برحق بودند هرگز وارد آن نمی شدند و آنها همگی در آن جاودان خواهند ماند. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. برای آنها در آن ناله های دردناکی است و آنها در آن چیزی نمی شنوند. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. به راستی کسانی که پیشتر از سوی ما وعده نیکویی برای آنها مقرر شده است، آنها از آن دور نگاه داشته می شوند. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. آنها حتی صدایش را نمی شنوند و در آنچه دلشان بخواهد جاودانه هستند. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. بزرگ قیامت آنها را اندوهگین نسازد و فرشتگان به استقبالشان آیند، گویند این همان روزتان است که به شما وعده داده میشد.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. روزی که آسمان را چون توماری نوشته شده در هم میپیچیم، همان گونه که نخستین آفرینش را آغاز کردیم دیگر بار آن را باز میگردانیم. این وعده ای بر ماست، قطعا آن را انجام خواهیم داد. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. و به راستی بعد از ذکر در زبور نوشتیم که زمین را بندگان صالح من به ارث خواهند برد. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. بیگمان در این امر برای گروه عبادت کنندگان پیام روشنی است. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. و ای پیامبر، تو را جز رحمتی برای جهانیان نفرستادیم. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. بگو تنها به سوی من وحی می شود که همانا معبود شما معبود یگانه است، پس آیا شما تسلیم می شوید؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. پس اگر باز روی گردان شوند بگو من شما را یکسان آگاه کردم و نمیدانم آنچه که به شما وعده داده می شود نزدیک است یا دور. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. بیشک او سخن آشکار را میداند و نیز آنچه را در دل خود کتمان می کنید میداند. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. و من نمیدانم شاید این تأخیر عذاب برای شما آزمایشی و بهره‌مندی تا مدتی معین باشد. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. و پیامبر گفت ای پروردگارا به حق داوری کن و پروردگار ما خداوند رحمان است که از او استمداد می شود در برابر آنچه شما بیان می کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. ای مردم از پروردگارتان بترسید، بدون شک زلزله قیامت حادثه عظیمی است. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. روزی که آن را می‌بینید هر مادر شیردهی کودک شیرخوارش از یاد خود میبرد و هر زن بارداری بار خود را بر زمین میگذارد و مردم را مست میبینی در حالی که مست نیستند ولیکن عذاب خدا شدید است.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شیطان مرید. و بعضی از مردم بدون هیچ علم و دانشی درباره خداوند به مجادله برمیخیزند و از هر شیطان سرکشی پیروی میکنند. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. در قضای الهی بر او نوشته شده که هر کس با او دوستی کند مسلماً او گمراهش می کند و او را به عذاب آتش سوزان جهنم می کشاند. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت من كل زوج بهیج. ای مردم، اگر از برانگیخته شدن در شک هستید پس به این نکته دقت کنید همانا ما شما را از خاک آفریدیم، سپس از نطفه و بعد از خون بسته شده، سپس از مضغه شکل یافته و شکل نایافته، تا قدرت و حکمت خود را برای شما آشکار سازیم و هر چرا که بخواهیم تا زمانی معین در رحم مادران نگه می داریم، آنگاه شما را به صورت طفل بیرون می آوریم، سپس تا به حد رشد خود برسید و از شما کسی هست که می میرد و از شما کسی هست که به نهایت فرتوتی باز برده می شود تا آنکه پس از علم و دانش چیزی نداند. و زمین را خشکیده می بینی، پس هنگامی که آب باران بر آن فرو فرستیم به حرکت در می آید و رشد کند و از هر نوع گیاه زیبا و خرم برویاند. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. این به خاطر آن است که بدانید خداوند حق است و آنکه او مردگان را زنده می کند و آنکه او بر هر چیز تواناست. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. و آنکه قیامت آمدنی است شکی در آن نیست و آنکه خداوند همه کسانی که در گورها هستند برمی انگیزد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
از مردم کسی است که بدون هیچ دانش و هیچ هدایت و کتاب روشنی بخشی درباره خدا مجادله می کند. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. تکبر کنان پهلو و گردن خود را می پیچد تا مردم را از راه خدا گمراه سازد. برای او در دنیا رسوایی است و روز قیامت آتش سوزان را به او می چشانیم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبید. و به او میگوییم این کیفر در برابر چیزی است که دستهایت از پیش فرستاده است و بیگمان خداوند هرگز به بندگان ستم نمی کند. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. و از میان مردم کسی است که خدا را بر کنار با تردید می پرستد و ایمانش بسیار ضعیف و سست است. پس اگر خیری به او برسد دلش به آن آرام می گیرد و اگر بلایی برای آزمایش به او برسد روی می گرداند و به کفر باز می گردد. در دنیا و آخرت زیان کرده است. این همان زیان آشکار است. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعید. او به جای خدا چیزی را می‌خواند که نه زیانی به او میرساند و نه سودی به او میبخشد. این همان گمراهی دور است. يدعو لمن ضره اقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشیر. او کسی را میخواند که زیانش نزدیک تر از نفعش است. چه بد سرپرست و یاوری است و چه بد همدم و معاشری است. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. بیگمان خداوند کسانی را که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند به باغ‌های از بهشت وارد می کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است. مسلما خداوند آنچه را می خواهد انجام می دهد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. کسی که گمان می کند که خداوند او را در دنیا و آخرت یاری نخواهد کرد و بدین خاطر عصبانی است، پس ریسمانی به سقف خانه اش بیاویزد و خود را حلق آویز کند، سپس آن را قطع کند. آنگاه بنگرد آیا این تدبیرش خشم او را از میان خواهد برد؟ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. گونه ما آن را به صورت آیات روشن نازل کردیم و بیگمان خداوند هر کس را بخواهد هدایت می کند.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهید. یقینا کسانی که ایمان آوردند و کسانی که یهودی شدند و سابئان و نصارا و مجوس و کسانی که به خدا شرک آوردند، خداوند در میان آنها روز قیامت داوری می کند. بیگمان خداوند بر هر چیز گواه است. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. آیا ندیدی که هر کس در آسمان ها و هر کس که در زمین است و خورشید و ماه و ستارگان و کوه ها و درختان و جنبندگان و بسیاری از مردم برای خدا سجده می کنند و بسیارند که فرمان عذاب بر آنها تحقق یافته است و هر که را خدا خوار سازد پس کسی او را گرامی نخواهد داشت. بیگمان خداوند هر چه را بخواهد می کند. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. این دو گروه دشمنان یکدیگرند، درباره پروردگارشان ستیز و خصومت کردند. پس کسانی که کافر شدند لباسهایی از آتش برای آنها بریده شده است، از بالای سرشان آب سوزان ریخته می شود. يصهر به ما في بطونهم والجلود، که آنچه در درونشان است و نیز پوستهایشان با آن گداخته می شود. ولهم مقامع من حدید، و برای زدن آنها گرزهایی از آهن داغ است. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هرگاه بخواهند از شدت اندوه از آنجا خارج شوند، به آن بازگردانده می شوند و به آنها گفته می شود عذاب سوزان جهنم را بچشید. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. بیگمان خداوند کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند به باغ‌هایی از بهشت وارد می کند که از زیر درختان آن نهرها جاری است. در آنجا به دستبندهایی از طلا و مروارید آراسته می شوند و لباسشان در آنجا ابریشم است. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
سوی گفتار پاکیزه هدایت می شوند و به راه خداوند ستوده راه نمایی می گردند. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. بیگمان کسانی که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز می‌دارند و همچنین از مسجد الحرام که آن را برای همه مردم یکسان قرار دادیم، چه مقیم در آنجا و یا وارد بر آن، و کسی که از روی ستم در آنجا کجروی و انحراف از حق را بخواهد، از عذاب دردناک به او میچشانیم. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. و به یاد آور زمانی را که جای خانه کعبه را برای ابراهیم تعیین کردیم و گفتیم چیزی را شریک من قرار مده و خانه مرا برای طواف کنندگان و قیام کنندگان و رکوع و سجود کنندگان پاک گردان. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. در میان مردم به حج ندا بده تا پیاده و سوار بر هر مرکب و شتر لاغری از هر راه دوری به سوی تو بیایند. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. تا شاهد منافع گوناگون خیش باشند و در روزهای معین به هنگام قربانی نام خدا را بر 4 پایانی که به آنها روزی داده ایم یاد کنند. پس از گوشت آن بخورید و بینوای فقیر را نیز اطعام کنید. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتیق. سپس باید آلودگی هایشان را برطرف سازند و به نذرهای خود وفا کنند و بر گرد خانه کهنسال کعبه طواف کنند. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حکم این است و هر کس مقدسات و حرمت نهادهای خدا را بزرگ دارد، پس این کار نزد پروردگارش برای او بهتر است. و 4 پایان برای شما حلال شده مگر آنچه بر شما خوانده می شود. پس از پلیدی بت‌ها اجتناب کنید و از گفتار باطل دوری کنید. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير
فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. در حالی که حق گرا و مخلص خدا و شریک نیاورندگان به او باشید و کسی که به خدا شرک آورد پس گویی از آسمان سقوط کرده است، آنگاه پرندگان گوشت خار او را می ربایند یا باد او را به جایی بسیار دور پرتاب می کند. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. حکم این است و کسی که شعائر الهی را بزرگ دارد پس بیگمان این کار از پرهیزگاری دلهاست. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. در آن 4 پایان قربانی تا زمان معین برای شما منافع و بهره هاست، پس قربانگاه آن خانه کهنسال کعبه است. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. و برای هر امتی رسم قربانی دادیم تا نام خدا را به هنگام ذبح بر 4 پایانی که روزیشان کرده است ببرند. پس معبود شما معبود یگانه است، همه برای او تسلیم شوید و به فروتنان بشارت ده. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. همان کسانی که چون نام خدا برده شود دلهایشان ترسان گردد و شکیبایان در برابر مصیبت‌هایی که به آنها میرسد و آنها که نماز را برپا می‌دارند و از آنچه روزیشان کرده ایم انفاق می‌کنند. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. و قربانی شتران فربه را در حج برای شما از شعائر الهی قرار دادیم، در آن برای شما خیر و برکت است. پس هنگام قربانی در حالی که بر پا ایستاده اند نام خدا را بر آنها ببرید، آنگاه چون پهلوهایشان بر زمین افتاد از گوشت آنها بخورید و فقیران قانع غیر سائل و فقیران سائل را اطعام کنید. این گونه ما آنها را برای شما رام کردیم باشد که شما سپاسگزاری کنید. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. گوشت‌های قربانی و خونهای آنها هرگز به خدا نمی رسد، ولیکن پرهیزگاری شما به او می رسد. این گونه خداوند آنها را برای شما مسخر کرده تا خداوند را به شکرانی آنکه شما را هدایت کرده است بزرگ بشمارید و نیکوکاران را بشارت ده.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. یقینا خداوند از کسانی که ایمان آورده اند دفاع می کند. بیگمان خداوند هیچ خیانتکار ناسپاسی را دوست ندارد. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدیر. به کسانی که با آنان جنگ می شود اجازه داده شده است از آن روی که مورد ستم قرار گرفته اند و یقینا خداوند بر یاری آنها تواناست. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. همان کسانی که به ناحق از دیارشان رانده شدند جز این که می گفتند پروردگار ما الله است و اگر خداوند بعضی از مردم را به وسیله بعضی دیگر دفع نمی کرد بیگمان دیرهای راهبان و کلیساهای مسیحیان و کنشتهای یهودیان و مساجدی که نام خدا در آنها بسیار برده می شود ویران می گردید و مسلماً خداوند یاری می کند کسی که دین او را یاری دهد. بیگمان خداوند قوی پیروزمند است. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. همان کسانی که اگر در زمین به آنها قدرت و حکومت بخشیم نماز را برپا می دارند و زکات را می دهند و امر به معروف و نهی از منکر می کنند و سرانجام کارها از آن خداست. و این یکذبوک فقد کذبت قبلهم قوم نوح و عاد و ثمود. ای پیامبر اگر این قوم بتپرست تو را تکذیب می کنند غمگین نباش، به راستی پیش از آنها قوم نوح و عاد و ثمود پیامبرانشان را تکذیب کردند. و قوم ابراهیم و قوم لوط و همچنین قوم ابراهیم و قوم لوط و اصحاب مدین و کذب موسی فاملیت للکافرین ثم اخذتهم فكيف كان نکیر. و اصحاب مدین و موسی نیز تکذیب شد، پس به کافران مهلت دادم آنگاه آنها را فرو گرفتم، پس بنگر انکار و عقوبت من چگونه بود. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. پس چه بسیار آبادی ها را در حالی که مردمش ستمگر بودند نابودشان کردیم، پس اینک بر سقف هایشان فرو ریخته و ویران شده است، و چه بسیار چاه پر آب که بی حاصل مانده، و چه قصرهای برافراشته استوار که بی صاحب مانده است.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. آیا آنها در زمین سیر نکردند تا دلهایی داشته باشند که با آن حقیقت را دریابند، یا گوشهایی که با آن اخبار گذشتگان را بشنوند؟ پس بیگمان چشمهای ظاهر نابینا نمی شود، ولیکن دلهایی که در سینه هاست نابینا می شود. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ. و آنها به شتاب از تو عذاب می طلبند و خداوند هرگز وعده‌اش را خلاف نمی کند و بیگمان یک روز نزد پروردگارت مانند 1000 سال از آنچه است که شما می شمارید. وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ. و چه بسیار آبادی ها که به آنها مهلت دادم در حالی که مردمش ستمگر بودند، آنگاه آنها را گرفتم و بازگشت همه به سوی من است. قل یا ایها الناس انما انا لكم نذیر مبین. ای پیامبر بگو، ای مردم، جز این نیست که من برای شما بیم دهنده آشکاری هستم. فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق کریم. پس کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند، برای آنها آمرزش و روزی نیک است. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم. و کسانی که مبارزه کنان در انکار آیات ما تلاش کردند و پنداشتند که ما را به سطوح می آورند، آنان اهل دوزخ هستند. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. و ما هیچ رسول و پیامبری را پیش از تو نفرستادیم مگر اینکه چون آیات ما را تلاوت می کرد، شیطان در تلاوت او چیزی القا می کرد. آنگاه خدا آنچه شیطان القا می کند از میان می برد. سپس خداوند آیاتش را استوار و محکم می دارد و خداوند دانای حکیم است. لیجعل ما یلقی الشیطان فتنة للذین فی قلوبهم مرض والقاسیة قلوبهم وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. تا خداوند آنچه را که شیطان القا می کند آزمونی قرار دهد برای کسانی که در دلهایشان بیماری است و آنهایی که دلهایشان سخت است و بیگمان ستمکاران در مخالفت دور هستند. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّ
الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقیم. و تا کسانی که به آنان دانش داده شده بدانند که مسلماً آن قرآن از سوی پروردگارت حق است، پس به آن ایمان بیاورند، آنگاه دلهایشان برای آن حق خاضع گردد و یقیناً خداوند کسانی را که ایمان آوردند به راه راست هدایت می کند. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. و کسانی که کافر شدند همواره در آن شک دارند تا آنکه ناگهان قیامت فرا رسد یا عذاب روز نحس بر آنها فرود آید. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. فرمان روایی در آن روز از آن خداست، میان آنها داوری می کند، پس کسانی که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند در باغهای پرنعمت هستند. والذین کفروا وكذبوا بآیاتنا فأولئک لهم عذاب مهین. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند برای آنها عذاب خار کننده است. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. و کسانی که در راه خدا هجرت کردند سپس کشته شدند یا مردند، مسلماً خداوند به آنها روزی نیکویی می‌دهد، یقیناً خداوند بهترین روزی دهندگان است. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. بدون شک آنها را به جایگاهی وارد می کند که از آن خوشنود باشند و بیگمان خداوند دانای بردبار است. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. احکام این است و هر کس به همان مقدار که به او ستم شده مجازات کند سپس بر او ستم کنند، بدون شک خداوند او را یاری خواهد کرد، یقینا خداوند بخشنده آمرزنده است. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. این یاری الهی به خاطر آن است که خداوند شب را در روز داخل می کند و روز را در شب داخل می گرداند و بیگمان خداوند شنوای بیناست. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. این به خاطر آن است که خداوند حق است
و آنچه جز او به خدایی میخوانند باطل است و به راستی که خداوند بلند مرتبه بزرگ است. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. آیا ندیدی که خداوند از آسمان آبی فرو فرستاد سپس زمین بر اثر آن سبز و خرم می گردد؟ بیگمان خداوند باریک بین آگاه است. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحمید. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و بدون شک خداوند بی نیاز و ستوده است. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحیم. آیا ندیدی که الله آنچه را در زمین است به خدمت شما گماشته است و نیز کشتی‌ها به فرمانش در دریا روانند و آسمان را نگه می‌دارد که جز به اجازه او بر زمین نیفتد؟ بیگمان الله نسبت به مردم دلسوز مهربان است. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. و اوست که شما را زنده کرد سپس میراند و آنگاه بار دیگر زنده می کند. به راستی که انسان بسیار ناسپاس است. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقیم. برای هر امتی آیینی مقرر کردیم که آنها بدان عمل می کنند، پس نباید در این امر با تو به ستیز برخیزند و به راه پروردگارت دعوت کن، زیرا تو بر راهی راست قرار داری. و این جادلوک فقل الله اعلم بما تعملون. و اگر با تو مجادله کردند پس بگو الله به آنچه انجام می دهید داناتر است. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. الله روز قیامت بین شما در مورد آنچه در آن اختلاف می کردید داوری می کند. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. آیا ندانسته ای که الله آنچه را در آسمان و زمین است می‌داند؟ بیگمان همه اینها در کتابی ثبت است. مسلماً این کار بر الله آسان است. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. و آنان به جای الله چیزی را میپرستند که او هیچ دلیلی بر آن نازل نکرده است و بدان آگاهی و شناختی ندارند و برای ستمکاران در برابر عذاب الهی هیچ یاوری نیست. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنان خوانده می شود، در چهره کسانی که کافر شدند آثار ناخوشی و انکار را می بینی. نزدیک است بر کسانی که آیات ما را بر آنان می خوانند حمله ور شوند. بگو آیا شما را به بدتر از این که در انتظار شماست خبر دهم؟ آتش دوزخ است که الله به کسانی که کافر شدند وعده داده است و چه بد سرانجامی است. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ. ای مردم، مثلی زده شده است، پس به آن گوش فرا دهید. بیگمان کسانی را که به جای الله می‌خوانید هرگز نمی‌توانند مگسی را بیافرینند، اگرچه همگی برای این کار گرد آیند، و اگر مگس چیزی از آنها برباید نمیتوانند از آن باز پس گیرند. آری، طالب و مطلوب ناتوانند. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوی عزیز. آنها خداوند را چنان که سزاوار اوست نشناختند. یقینا خداوند قوی پیروزمند است. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. خداوند از فرشتگان رسولانی را برمیگزیند و نیز از مردم، بیگمان خداوند شنوای بیناست. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. آنچه را در پیش روی آنها و آنچه پشت سر آنهاست میداند و همه کارها به سوی خدا بازگردانده می شود. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آوردید، رکوع کنید و سجده کنید و پروردگارتان را بپرستید و کار نیک انجام دهید، باشد که رستگار شوید. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. و در راه خدا جهاد کنید چنان که سزاوار جهاد در راه اوست. او شما را برگزید و در دین برای شما هیچ سختی و تنگنایی قرار نداد. همان آیین پدرتان ابراهیم است. او پیش از این و در این قرآن نیز شما را مسلمان نامید تا پیامبر
گواه بر شما باشد و شما گواهان بر مردم باشید. پس نماز را برپا دارید و زکات را بدهید و به خدا تمسک جویید که او مولای شماست. چه خوب مولا و چه خوب یاوری است.